اما برای بافتن رج 73 ببینید دوستان، میام این قسمت گوشه کار رو در نظر میگیرم. بین دو سری پایه ذرتی که اینجا بافته شده بافتم رو شروع میکنم. قرار هستش پایه هایی که میبافم پایه متوسط باشه و اینکه حتما روی لبه خارجی گندمی، روی حلقه پشتی گندمی بافته بشه که خب قلاب رو میبرم داخلش و نخم رو متصل میکنم. چون پایه هم پایه متوسط هستش 2 تا زنجیره میزنم اولش و بعد شروع میکنم به بافتن روی تک تک پایه هایی که اینجا دارم روی لبه پشتی. عین این بافت تکرار میشه. پس شد پایه متوسط روی لبه پشتی. بافت رو انجام میدم تا برسم به این قسمت. قاعدتاً توی این فضا باید 24 تا پایه متوسط ببافم. خب من این بافت رو انجام دادم. ببینید تا این قسمت کار 24 تا پایه متوسط بافتم روی لبه خارجی گندمی و بعد نخم رو کات کردم. حالا میام روی 4 گوشه کارم عین این بافت رو انجام میدم. میشه پایان رج 73. اما برای بافتن رج 74 رو میام از یکی از این بخش هایی که 44 تا ذرتی کنار هم داریم اینجا شروع میکنم. پایه اول رو رها میکنم. بین پایه اول و دوم نخم رو متصل میکنم و توضیح خاصی که نیازی نداره چون بافت دقیقا مثل پایه ذرتی های قبلی هستش. اول 3 تا پایه بلند میبافم. 5 تا پایه بلند میبافم و ابتدا و انتهاشون رو به هم دیگه متصل میکنم. 1 زنجیره میرم سراغ بافت بعدی. توی فواصل پایه ذرتی هایی که اینجا وجود داره تا برسم به قسمت پایانیش پایه ذرتی میبافم و بعد میام بقیه آموزش رو توضیح میدم. خب دوستان، من این پایه ذرتی ها رو بافتم. وقتی که رسیدم به انتهای این بخش قاعدتاً باید 43 تا پایه ذرتی بافته باشم و بعد میام برای بافتن این قسمت. بافتی که اینجا انجام میدم باز هم پایه متوسط هستش و باز هم روی حلقه پشتی گندمی بافت میزنم. 1 2 به همین ترتیب بافت رو ادامه میدم تا انتهای این بخش که قاعدتاً باید 24 تا پایه بافته باشم و بعد وقتی رسیدم به اون قسمت دوستان من اینجا نشون بدم با اینکه بافتم تکمیل نیست. وقتی که بافت رو انجام دادم رسیدم تا اینجا من باز میام ببینید پایه اول رو رها میکنم. بافتم رو بین 2 تا پایه اول و دوم میزنم و ادامه میدم و این کار رو تکرار میکنم تا انتهای رج 74. خب دوستان من رج 74 رو بافتم و ببینید اینجا رو نشون بدم. همونطور که قبلا توضیح دادم وقتی که رسیدم به انتهای این 24 تا پایه میام میام ذرتی اول رو رد میکنم. بین ذرتی 1 و 2 و پایه هام رو میبافم تا برسم به قسمت پایانیش و خب این کار رو دور تا دور تکرار میکنم. وقتی رسیدم به انتهای رجم اول و آخر رج رو میخوام که به هم دیگه متصل بکنم و برای این کار کافی هستش که قلاب رو ببرم داخل این بخش، نخ بگیرم و متصل کنم. و برای بافتن رج 75 دوستان من میتونم با بست دادن نخم رو انتقال بدم اما اینجا خیلی نمیپسندم این کار رو. پس اینجا لازمه که قیچی بیارم و نخم رو کات کنم. خب نخ رو کات میکنم. میام برای شروع رج 75. این بار من میام دوستان 3 تا دونه ذرتی رو رها میکنم و بعد نخم رو متصل میکنم. 1 2 و 3 تا ذرتی رو بیخیال میشم. میام بعدش نخم رو متصل میکنم و همینجا شروع میکنم به بافتن ذرتی. این پایه اولم، پایه دوم، سوم، چهارم و پنجم. ذرتی رو کامل میکنم. 1 زنجیره رو میزنم میرم بین 2 تا ذرتی بعدی و این بافت رو ادامه میدم
تا اینکه تعداد ذرتی هایی که توی این بخش میبافم بشه حدود 38 ذرتی و بعد میام کارم رو توضیح میدم. دوستان من 38 تا پایه رو بافتم، رسیدم به این قسمت. اینجا نخم رو سفت کردم و کات کردم. ببینید توی این بخش کار 3 تا پایه برای من باقی مونده، 3 تا پایه ذرتی. اگر دقت بکنید ابتدای رج هم ابتدایی بافتم، همین 3 تا پایه رو من کنار گذاشته بودم، پس بافت من کاملا قرینه هستش. اما دوستان بافت رج 75 اینجا تموم نمیشه، ادامه دار هستش. منتها چون که بافت خیلی آسونی داره، من دیگه نیاز ندیدم که همش رو جوری تصویر ادامه بدم، فقط توضیحش رو میدم. ببینید اینجا شروع رج 75 هستش، 3 تا پایه رها کردم، نخم رو متصل کردم، بافت رو انجام دادم تا اینجا که باز ببینید 3 تا پایه باقی مونده. توی این بخش 38 تا من پایه بافتم. اما میام قسمت بالاتر، یعنی نخ رو که اینجا کات کردم، میام مجددا از این بخش متصل میکنم. ببینید باز 1 2 و 3 تا پایه رها میکنم، نخم رو متصل میکنم، شروع میکنم به بافتن تا انتها. توی این بخش من 33 تا پایه میبافم دوستان. ببینید بازم 3 تا پایه انتهای این کار برای من باقی میمونه. بعد میام رج بالاتر، باز 1 2 3 تا پایه رها میکنم. توی این بخش 28 تا پای ذرتی میبافم و میرسم به انتهای کار، باز هم 3 تا پایه باقی مونده. پس دقت کنید وقتی که ما داریم این رج رو میبافیم، این قسمت زرد رنگ رج 75 محسوب میشه. این قسمت رو میبافیم، ابتدای رج و ابتدای عضو میخوام هر بخش بافتم و انتهاش 3 تا پایه رو رها میکنم. و این که من یه توضیح کوچولو باز اضافه بکنم، توی بخش اول 38 تا پایه میبافم، توی بخش بعدی 33 تا، توی بخش بعدی 28 تا، توی بخش بعدی 23 تا، توی بخش بعدی 18 تا، توی بخش بعدی 13 تا، اینجا 8 تا و در نهایت 3 تا. یه نکته دیگه هم میخوام اضافه بکنم و اون این که دوستان تازه کار به اشتباه فکر نکنن که چون ما 3 تا پایه از ابتدا رها میکنیم و 3 تا پایه از انتها، توی هر رج باید 6 تا پایه کم شه. نه دوستان، ما داریم فواصل بین بافت رو میبافیم، پس توی هر رج 5 تا پایه کم میشه تا برسم به 3 تا پایه باقی مونده. و این که خب این میشه یک ضلع کار و بعد من میام روی 3 ضلع دیگه هم عین این بافت رو تکرار میکنم. دوستان این ویدیو یک مقداری کوتاه شد، اما خب چون این ضلع علیرغم اینکه خیلی آسون هستش، یک مقدار پرکار هستش، دیگه من نرسیدم بافت رو ادامه بدم. پس این قسمت ها رو با هم دیگه میبافیم تا ویدیوی بعدی.